عروسی بود که تمام سر روی او پوشانده بود با لباس پت پوشیده و لیکن صفت سطر داشت. مکیاژ زمانوی کردن و در طرفخانه زمانوی اشتراک کرده گذرانیدن معرکه معنای چی رو دارد؟ هنگامی که در سر سطر بسته ایم و در بین زن و مرد در یک جایگی میخواهیم که تنتنوی معرکه نیکو ما رو گذاریم. البته بود حالتی که من این رو رد کردم ولی همون زمان اصلاح کردم عروس سرپوشش رو گرفت و با لباس زمانوی باریدی طرفخانه گشت و در آن حالت ما نیکوی رو بخریم. خب این نام نسبش سیاحت داستیزاده رئیس اداره ثبت نام ناحیه فردوسی. نوارش از 11 سپتامبر 2017 است. دیدین چی میگه؟ وقتی زکس میره خودش گفته سه با زبان خودش که میگه بعد حالتایی که دخترای فتا حالت عروسی که فتا میپوشن میگه بعد من اجازهشون ندادم رفتن سطرشون کشیدن اومدن بعد من اجازهشون دادم رفتن معرکه زدن. گویا نقل خواهر شکسته گویا نقل توی شکسته. نگاه کنین نیکو یا که زکسی بگیم رسمی دولتی اجازت نمیده تو نرای پیش بر هوی نکنی. حتی باید تأخیر هم داره. میگه اگه تو وقتی سطر داری چی در میره تو دو معرکه باید میره او چی معنی داره؟ یا یک کاری کرده سن یک گپای میگن که گویا تاجیکستان دولت اسلامی است. او رحمانوف یا که دیگر بدبختاش میگن که سطر میکنن بیراهگی میکنن. خود دولت تاجیکستان اسلامی نیست. بیراهگی میکنه گناهش خودش میگه تو نماینده خدا در روی زمین نیستی، تو جانشین خدا نیستی، تو یگان جبرائیل نیست که وحی بری بیاری، تو دوزخ بیش در اختیارت نیست. گناه میکنه جواب میگه تو این قدر با سطر رو چسبیده تو گویا که اسلام دفاع داری. مانند دولت اسلامی کردستن یعنی یا سطر میکنن یا فوشگی میکنن یا ریش دارن یا این کارا میکنن. دولت اسلامی نیست کسی ریش داره کسی رمال داره چیکار میکنه نمیکنه. اوش در نزد خدا جوابش میگه شما کیه؟